شما دنیاتون آباد کنید، شما زندگی کنید، صاحب خانه شوین، صاحب کارخانه شوین، تاجیکستان باز از این دم دیده زیبا کنید، لکن به خاطر دنیا دین تان نفروشید، به خاطر دنیاتان شده آخرت از دست ندهید. دنیا شما را فریاد میزند، گوش ها ما نمیشنود، میگوید ای بنده خدا دنبال مرا سرده، این خیل تو بر این جوان میلیون هاش زیر خاک کردم، دنبال من نگرد، برای من شده از دین و از دیانت و پشت نگردان. ما را میگوید بگریز از صحبت من، بسیار رنگ خوب دارم، بسیار بوی خوب دارم، بسیار شیرین هستم، به خاطر بو و رنگ و زیباگیم شما شیفته من نشوید، شما عاشق من نشوید. اینجا دا میخندانمت، اینجا دا قهقه میزنی، اینجا دا راحت میکنی، لکن فردا گریانت میکنم، فردا داد بگوی دیگر پسی او خنده ندارد، دیگر گریت ابدی میماند.